تا حالا شده یه عدد خاص رو مدام همه جا ببینین، مثل عدد 11 به نظر شما این یه پیام از طرف کائناته یا بازی ذهن ماست؟ روانشناسا اسم این پدیده رو اثر بارنوم میذارن، یه ترفند ذهنی که باعث میشه ما توی چیزای کلی و مبهم معنای شخصی پیدا کنیم. برای مثال زمانی که شما به فالگیر مراجعه میکنی، اون به شما میگه که شما آدم خیرخواهی هستین، ولی بعضی وقتا اعتماد به نفستون خیلی پایین میاد. شما پیش خودتون میگین که وای دقیقاً همینه که میگه، در صورتی که این توصیف میتونه برای 80% از مردم صدق بکنه. اما نکته اینجاست که 11 یه بازی ذهنی نیست. عدد شناسان و فلاسفه باستانی معتقدن که 11 پلی بین دنیای مادی و معنویه و ما امروز اینجا جمع شدیم تا با همدیگه کشف کنیم ببینیم چرا فرشتگان این عدد رو برای ما ارسال میکنن.